سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از برنامه‌های چند شنبه در خدمت شما. این چهارمین هفته‌ایه که برنامه ما با توجه به اعتراضات هموطنان طنز نیست. چون اینا اولش فکر می‌کردن که این تلخی هم مثل تلخی‌های قبلی بعد از چند روز تموم میشه و میره تا حادثه تلخ بعد. اما خب مثل اینکه این بار فرق داره. اگه فرق نمی‌کرد اینا انقدر یهو به گفتگو و آرامش علاقه پیدا نمی‌کردن. اعتراض دارن، انتقاد دارن، سوال دارن، ابهام دارن. این اعلام آمادگی رو میکنم که در خدمت اونها باشم و با اونها گفتگو داشته باشم. نیازی نیست دیگه. مهمترین سوالی که طی این سالها مردم داشتن این بود که اینا برن چی میشه، که اونم جوابشو گرفتن و همه به این نتیجه رسیدن دیگه وقتی توالت میگیره باید سیفونو کشید. به هر حال دیگه بعدش هر چی بشه از این ترکمونی که هست بدتر نمیشه. این آقا 3 تا انگشتشو یا 2 تاشو گذاشته تو دهنش داره سوت میزنه. حیف دهنت گشاد میشه. شما همینجوری هم میتونی سوت بزنی. به نظرم شما با خفگیر توی خیابون که چاقو میذاره زیر گلوتون حرف بزنین سریعتر به نتیجه میرسین تا اینا. به نظرم اگر احیانا هوس گفتگو با اینا به سرتون زده حتما قبلش واکسن هاری بزنید. خانه ملی گفتگوی آزاد این زمینه رو ایجاد میکنه که افراد بتونن در فضای آزادی که تحت به اصطلاح هیچ نوع محظور علمی گفتگویی نباشن. مردک ملت واسه ماشین جلویی بوق بزنن اقدام علیه امنیت ملی کردن، شیشه ماشینشون رو خرد میکنن، پلاکشون رو میکنن، بعد بیان بدون محظور علمی گفتگو کنن. امشب 20 مهر ماه توی پارک ما فقط داشتیم رد میشدیم، حتی بوق هم نمیزدیم، هیچ کاری نداشتیم. نیروی حرومزاده جمهوری اسلامی زدن شیشه ماشینمون رو اینجوری شکوندن. این عرابه های مرگ تنها آپشنی که داره همون بوقه که اونم استفاده کنی بقیه آپشن های ماشین رو برات میارن پایین. وکلای مملکت که دیگه تا ته قانون و بلدن که چطور اعتراض کنن براشون مشکل پیش نیاد، اومدن جلوی کانون وکلا وایسادن شعار میدن، شما بهشون گاز اشکاور زدین. دیگه با چه زبونی باهاتون گفتگو کنن؟ فراهم آوردن زمینه‌های اجرایی شدن اعتراض رسمی که اگر فردی گروهی با مشخصاتی که قانون تعیین کرده اعتراضی داره اعتراضش رو بتونه بره ثبت بکنه و مجوز بگیره. مجوز اعتراض؟ بعد اگه کسی بهشون مجوز اعتراض نداد چه جوری باید اعتراض کنه؟ بره درخواست مجوز اعتراض به ندادن مجوز اعتراض بده؟ بعد اگه اونم مجوز ندادن چی؟ بابا شما طرف با 3 لایه ماسک و لباس مبدل و کلی مسائل امنیتی بیاد بیرون اعتراض کنه، میگیرید میبرید میکشید، بعد میگه بلندی افتاد. بعد ملت خودشون دستی دستی با کارت ملی و کپی شناسنامه بیان با آرامش بگن سلام ما اعتراض داریم. مردم عزیز یه ذره آرام باشیم. مردم دیگه تا اونجایی که میتونستن آرام باشن آرام بودن. از اینجا به بعد دیگه شمایید که باید آرام باشین و شلش کنید. اعتراضمون رو بگیم با آرامش، اجازه بدیم یه فرصتی هم بدیم به اینکه جریان حکمرانی جواب متقن و دقیق بهمون بده. جریان حکمرانی هم که همیشه پاسخ دقیقی داشته برای معترضین و با شلیک دقیق اونم هم به سر هم به پا جوابشون رو داده. شما یهو نمیدونم چی شد روحیاتتون انقدر لطیف و شاعرانه شد. دفعه پیش که تو تلویزیون قاتل زنجیره‌ای آورده بودیم برای تحلیل اعتراضات. یه دست راست بریده بشود 4 انگشت و پای چپ هم انگشتانش بریده بشود
اینطوری رها بشه در اجتماع. بعد هرچی هی توی رسانه هاشون میگن طالبان عوض شده شما قبول نکنید. میبینید دیگه، از تهدید به قطع کردن دست و پا رسیدن به دعوت به گفتگو و آرامش. تغییر بیشتر از این؟ جابجایی نیروهای دستگاه سرکوب با ماشین‌های حمله بستنی شرکت میهن. اون مامان جون بستنش خوشمزه تری که میگفتین به خاطر این بود پس. ولی شما نخورین دیگه، چون اینا به بستنیاشون اسانس خون هموطن میزنن. مردم رو روز به روز به مجلس، به دولت و به نظام جمهوری اسلامی امیدوارتر خواهیم کرد. واقعا هم از روزی که تو اومدی مردم روز به روز به مجلس و دولت و نظام امیدوارتر شدن، منتها به رفتنشون. آغاز سال تحصیلی دانشگاه‌ها و مراکز آموزش عالی با حضور رئیس جمهور در دانشگاه الزهرای تهران برگزار شد. و چه استقبال گرمی هم شد از این سید مرحومان. برو گم شو یعنی چی؟ ایشون اومده دانشگاه به برنامه‌هاش فکر کنه. رئیس جمهور گفت دانشگاه اتاق فکر دولت است. کدوم قسمت دانشگاه؟ توالتش؟ شما که یاد دوران دانشجوییتون نیافتادید؟ دانشگاه که خب نرفته که بخواد یادش بیفته، ولی من شک ندارم با دیدن ریخت ابله تو قطعا یاد مستراح حوزه افتاده. چرا؟ من با دانشگاه قبل از مسئولیتم بسیار ارتباط داشتم. در ارتباطش هم به جای مقالات علمی و تحقیق و پژوهش تا دلتون بخواد سابقه اعدام و دستگیری دانشجو استاد دانشگاه هست که این خودش به تنهایی نشون دهنده ارتباط تنگاتنگ حوزه و دانشگاه است. پیام این جلسه به دشمن آن است که ما پیشرفت خواهیم کرد. پیشرفت؟ مگه به عنوان یه غده سرطانی در نظر بگیریمتون؟ یه جوری هم رو به پیشرفتید که اگه همین الان جلوی پیشرفتتون گرفته نشه دیگه با جراحی اقتصادی که هیچی، با شیمی درمانی سیاسی هم نمیشه کاری کرد. پیشرفت کشور رو هم بند به خواسته اونها، یعنی لبخند یا اخم اونها نکرده و نخواهیم کرد. به لبخند و اخمش بند نکردید؟ پس میشه بگید به کجای دشمن بند کردید که قیمت خونه و ماشین و دلار اینجوری سیخ رفته بالا؟ رئیس جمهور گفت وقتی زن فرهیخته ایرانی در سطح جهان مقاله مهمی ارائه می‌دهد، در واقع برای کشور ابهت به ارمغان می‌آورد. چه فایده؟ زن ایرانی یه عمر تلاش کنه درس بخونه انوشه انصاری بشه، مریم میرزاخانی بشه، واسه کشور ابهت بیاره که از اون طرف زن خودت بیاد با 2 کلمه انگلیسی حرف زدن تر بزنه به همه اون ابهت؟ Excuse me for limited in speaking English speaking. This meeting, different lands. Thank you for listening my presentation. قشنگ معلومه معیارش برای ازدواج از همون اول داشتن عدم تحصیلات عالیه بوده. اینکه میگن زن و شوهر باید همدیگه رو کامل کنن همینه دیگه. زنش انگلیسی حرف زدن بلد نیست، خودش هم که فارسی حرف زدن. دانشجو و استاد ما بیدار است و نه فقط خود بلکه اونقدر بصیرت دارد که اجازه ندهد به دشمن که در این رابطه کوچکترین حرکتی بکند. نه فقط خود بلکه بصیرت دارد؟ به خدا شمایزاده بره اون بالا با زبون زرگری بگه مزه دانشجو راحت‌تر حرفشو میفهمه. کاش زبان شناسا به جای این همه دیکشنری فارسی به انگلیسی مهمل به فارسی رو هم درست میکردن که ما میخوایم حرفای اینو سوژه کنیم حداقل بفهمیم چی میگه. ای مگس عرصه سیمرغ نه جولنگه توست، ارز خود میبری و زحمت ما میداری. لامصب 1 سال از ریاست جمهوریت گذشت، حداقل یه بیت شعر جدید حفظ کن. ای مگس عرصه سیمرغ نه جولنگه توست، ارز خود میبری و زحمت ما میداری. از اونجایی که تو الان 100 بار این شعر رو خوندین و همچنان اون مگسه در حال جولان دادنه، باید به این نتیجه برسیم که حتی اون مگسه هم واسه حرفای شما اندازه یه تیکه ارزش قائل نیستن. شما تصور بکنین که مثلا یه شکلات که پوشیده باشه، یه شکلات باز باشه، یه شکلات نصفه باشه، آیا این مگس هایی که تو این هوا هستن، شما فرض کنین منم یک مگس. باز مگس یه فایده ای توی چرخه غذایی طبیعت داره، خوراک یه قورباغه چیزی میشه. من شخصا تو رو به آسکاریس هم تشبیه نمی کنم چون اجحاف در حق هرچی انگل و کرمکونه.
ما بتونیم جایگاه شایسته‌ای رو برای بهره برداری از فضا برای کشور عزیزمون انشالله داشته باشیم. حضور در فضا یک در واقع اختیار و یک کار در واقع اختیاری نیست، بلکه یک الزامه. البته فعلا حضور در فضا واسه شما نه اختیار نه الزام، تفریحه، اونم واسه آخر هفته ها که همراه برای بچه هیئت دولت با سیخ و سنگ جمع میشید دور هم. بسیاری از خدماتی که به مردم باید داده بشه لازمش دسترسی به داده‌های فضایی مناسبه. دیگه تپه‌ای روی کره زمین نمونده، دارن آماده میشن واسه تپه‌های فضایی. اینا پاشون برسه اونجا تا کهکشان راه شیری رو به کهکشان راه کله شیری تبدیل نکنن به خیال نمیشن که. به زودی جلسه دوم شورای عالی فضایی رو با حضور ریاست محترم جمهور خواهیم داشت و ما شاهد تصویب نقشه راه و برنامه 10 سال آینده حوزه فضایی کشور خواهیم بود. 10 سال آینده؟ بابا یه سر توی خیابونا بزنید و شعارهای مردم رو بشنوید ببینید تا 10 روز آینده سر کار هستین یا نه. بعد برنامه ریزی کنیم واسه 10 سال دیگه. وزیر فرهنگ و ارشاد اسلامی این هفته در جمع هنرمندان پیشکسوت گفت با آقای رئیس جمهور عرض کردم که به جمع هنرمندان پیشکسوت میرم، ایشون سلام گرم خودشون رو به شما ابلاغ کردن. نگفت بپرسی نهار خوردن یا نه؟ چون دیگه وقتی سالار عقیلی که در عرصه خوانندگی و مالندگی پیشکسوت همه پیشکسوت هاست، لباس سیاه پوشیده داره از خون جوانان وطن میخونه، یعنی اوضاع خیلی خیته. از خون جوانان وطن لاله، جان لاله، خدا لاله، حبیب لاله دمیده. 2 روز بعدم رفته تو جلسه هیئت دولت واسه اونا خونده. دیگه توپ تانک فش هم بخونی نمیتونه خاطرات شیرین تو بشوره ببره. الان یکم دیره واسه پریدن تو بغل مردم. ما در دولت، در وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی آغوشمون به روی همه اهالی فرهنگ و هنر بازه. انقدرم که علاقه داره ایشون به فرهنگ و هنر که داره همه هنرمندا رو از آغوشش ممنون خروج میکنه. همایون شجریان و همسرش سحر دولتشاهی ساعتی پیش به محض ورود به ایران در فرودگاه امام پاسپورتشون ضبط شد. یکی از نشونه‌های بارز این که مملکتمون طی این 40 و اندی سال چقدر آباد شده همینه که قبلا واسه تنبیه طرفو میگرفتن از داخل کشور تبعیدش میکردن خارج کشور. الان طرفو از خارج برمیگردونن دیگه هم نمیذارن بره. یه جورایی خودشون هم میدونن به جای مملکت شکنجهگاه ساختن واسه مردم. ممکنه دختر ما نخواد مثل یک محجبه شرعی حجاب شرعی داشته باشه، ولی شما دیدید نمیخواهد هم که یک تبدیل خدای نخواسته به یک فاحشه بشه. بابا به تو چه ربطی داره که کی میخواد چی بشه؟ مگه تو میخواستی گوخور بشی کسی دخالت کرد؟ برنامه ساخت، کارشناس دعوت کرد؟ نه، داری میخوری بدون سرخر. اینجا اروپا یا امریکا نیست. اونا اونجا دارن دختران خودشون و زنان خودشون رو به بردگی کشوندن، توی اتیکت بهشون زدن، به فروش میرسونن. واقعا مشخصه که ایشون همینجوری الکی یه چیزی نمیگه. معلومه ساعتها بلکه سالها روی مسائل غرب تحقیق کرده از بچگی‌ها. منتها احتمالاً تنها منبع مطالعاتیش مجله پلی بوی بوده. 2 سال نشسته تو کرونا، تو ایام کرونا تو خونه تکون نتونسته بخوره. بعد متاسفانه محرک‌های جنسی فراوان، نوجوان‌هایی که در معرض محرک‌های جنسی قرار گرفتن، حالا کف خیابون. بیا این یکی که اصلا از چشاش معلومه قبل از اینکه بیاد توی استودیو حداقل 3 دست کار کارشناسی کرده. وجدانن قبل برنامه یکم کافوری چیزی بدید این اساتید بخورن اینجوری تحلیلاشون نپاشه به دوربین. دستگاه‌ها به درستی عمل نکردن. اگر عمل می‌کردن ما امروز با یه نسلی مواجه نبودیم که این مقدار به اصطلاح ناشناختگی در ذهنش وجود داشته باشه یا کم‌انگیزگی در ذهنش وجود داشته باشه. نه جانم، اونی که شما رو نشناخته بود بابا بزرگ مامان بزرگای این نسل بودن که نمیدونستن با چه پفیوزای طرفن. اینا کجاشون کم انگیزه است؟ یه ماهه دارن خشتکتون رو میکشن رو کلتون دیگه، انگیزه بیشتر از این؟ چه سیده‌ایه؟ مگه ما گشت دوز داریم؟ مگه گشت دروغگویی داریم؟ مگه برای هر جوری یک گشت باید راه بندازیم دنبالشون؟ گشت دزدی و دروغگویی راه بندازن که دزدا و دروغگوها رو دستگیر کنه؟ خب اونجوری که دیگه تو پاستور و بهارستان و بقیه جاها کی میمونه به مملکت ترکون بزنه؟
ما باید در پوشش اسلام در ادارات و دانشگاه‌ها تاکید کنیم، یعنی نباید اینجا کوتاه بیان، ولی خیابان رو ما در مرحله دوم قرار بدیم. این یعنی از اصل خریتشون کوتاه نمیان، فقط بحثشون سر اینه که کجا بیشتر خریت کنن کجا کمتر. دعوت به گفتگو بزنن، همین خانومی که موسریشو برداشته و تیز زده بیاد حرفشو بزنه. فقط مشکل اینجاست که افراد بعد از گفتگو کردن با شما به شکل مشکوکی یهو تمایل به خودکشی و پریدن از ارتفاع پیدا میکنن. بعدش هم یه شیره‌ای رو میارید که براتون تحلیلش کنه. در خدمت جناب دکتر حسین کچویان، استاد علوم اجتماعی دانشگاه تهران هستیم. سلام عرض می‌کنم خدمت شما بینندگان و خوشحالم که در خدمت شما هستیم. اینم یکی از همون دستاوردهای فضایی که وزیر ارتباطات میگفت. این الان فضانوردشونه، میبینید دیگه، دهنشو باز میکنه بوی تریاکش از تهران تا اینجا میرسه. تمامی انقلابات قبل از انقلاب ما، انقلاب اسلامی، همشون مسلحانه بودن، از خشونت استفاده کردن، نیروی اسلحه استفاده کردن. فقط اینا بودن که با مهر و محبت. راست میگه دیگه، مگه یادتون نیست همون اوایل انقلاب معصومه ابتکار خانم و دوستاش با دسته گل و شیرینی رفتن در سفارت آمریکا، زنگو زدن گفتن ببخشید واسه امر خیر مزاحم میشین، ما رو گروگانگیری قبول کنید. البته در نهایت دیدن آیفون خراب، مجبور شدن از در و دیوار برن بالا. دموکراتیک. من به دموکراتیک خیلی علاقه ندارم. سازوکارشه. مردمی بمونه. انتخاباتی، مشارکتی. یعنی نفهمتر از یک استاد علوم اجتماعی دانشگاه که میگه من به اصول دموکراتیک علاقه ندارم؟ نبایدم علاقه داشته باشی. هر موقع موش به مرگ موش، مگس به حشره کش و گوسفند به قصابی علاقه‌مند بشه، شما به دموکراسی علاقه پیدا میکنید. انقلاب با نمیدونن فوتبالیست و خواننده و مطرب و مزغونچی که نمیشه. نه خیالت راحت میشه. کاری که یه بار با روزخون و مفتی و شیخ و ملا انجام داده شده قطعاً با ورزشکار قهرمان و خواننده خوش صدا و بازیگر بین‌المللی هم میشه. بهترش هم میشه. مگه هر خواستی خواست موجهیه؟ مگه هر چی خواست باید بهش داد؟ نه، ولی مگه مردم چی میخوان ازتون؟ فقط درخواست یه سبزی پلو با ماهی دارن دیگه. چیز زیادیه؟ و ما میگن از اسرائیل و از آمریکا صحبت نکن. همه بدبختی ما همین دوتا. عجب، من نمیدونم چرا حس میکنم این حرفا رو قبلا از زبان یک استاد دیگه هم شنیده بودم. اینا همه این گیرانیه تقصیر آمریکا، اسرائیل، اروپا. یعنی اسم همه کشورها و شهرهای دنیا رو به عنوان مقصر وضع موجود آوردن بجز شهرهای خودمون. نظام ما از یک جهاتی رأفت داره. من از جهت خدمتتون میگم، از جهت میگیم رأفت. ولی من میگم رأفت آخوندی. این رأفت آخوندی هم یه چیزیه تو مایه همون پیتزای قرمه سبزی و روشنفکر دینی و البته انرژی هسته‌ای صلح‌آمیز. آخوندا من اعتقادمه حکومت نکرده بودن، بلد نبودن از نظر من حکومت کنن. البته مشکل اصلی این نیست که این عزیزان حکومت کردن بلد نبودن. مشکل اینه که هنوز بعد از نیم قرن هم یاد نگرفتن. رفتن سراغ حاشیه‌ای ترین، لومپن ترین، هرزه ترین، ولگردترین آدم‌های این جامعه. هر چی تو خونه به خودش میگفتن و اینجا اومد تعریف کرد. حالا شما 40 سال پیش رفتین سراغ مفتخورترین، بیرحمترین و بیسوادترین آدمای جامعه، کسی چیزی گفت؟ حاکمای ما تو این کشور چجوری عمل میکنن؟ بله، اونایی که فاسدن، فساد دارن، برن بیرون. رفتن دیگه. الان تمامشون کانادا. مزخرف زنمو ماچ کردم. فقط حماقت توه. گوساله وار دنبال دیگران رفتنه، وگرنه ماچ کردن زنت. برو تو خونت بکن. ای بابا، این جوری که این ناراحت و شاکی انگار نوید زن اینو ماچ کرده تو جشنواره. اینو میخواد اشکالی نداره. اینا ناراحت میشن، میگن ما میگیم برین جای دیگه حکومت کنین، برین زندگی کنین. آقا ممکن نیست تو اینجا. به نظر منم هر کی از تجمعات و اعتراضات مردم احساس ناامنی میکنه و سبزی پلو با ماهی دوست نداره، جمع کنه از ایران بره همون عراق و سوریه و لبنان و همون جاها که اون غذاهای دیگه و حجاب اجباری و گشت ارشاد و اینا هست. مگه ساپورت بهتر از لغ شدنه؟
بدتر از لخ شدنه. بعد کارشناس میارن توی تلویزیون میگه بچهای دهه 80 واسه تخلیه هیجانات جنسی ریخته بودن بیرون. به هیجان جنسی بود که این بابا الان داشت وسط میدون آزادی توپ تانک فشفشه میگفت. شما نمیدونید جهنم اونجا، خانواده که اونجا 30 ثانیه فرصت میدید. این با اون ازدواج میکنه، بدبخت دختره رو مرده میاد هم زنه رو باش تجاوز میکنه هم به دخترش. آتیش اونجا. یارو رو پای منقل بلند کردن. اینم عجله همون سریال ترکی که داشته میدیده رو به عنوان تحلیل کارشناسی جوامع غربی داره تعریف میکنه. آشنا کنید به شعارهاشون، به اهدافشون. هدفشون چیه؟ شما فهمیدین هدفشون چیه؟ من واقعا نفهمیدم. کسی هم از تو انتظار نداره بفهمی. دانشجویی که اون حرفای بی فضاحتو که لایق خودشو خانواده‌شو همه کسشه میگه فوش بدیم به این مغازه‌دارا، بگیم بهشون پفیوز. فوش یه ابزار خوبه برای مبارزه. خس و خاشاک و مگس و دیوس و سگ قلاده بلند و اراذل و آشوبگر و نخود مغز و هزار تا چیز دیگه که صبح و شب به مردم میگین چیه پس؟ قربون صدقه است؟ اصلا رهبران اینا کیان؟ یه مش نخود مغز بیمار بدبخت. به خدا من روده هم خسته شد بس که تو یکی رو قهوه‌ایت کردم دیگه. دمت گرم. چطور شادی جون؟ قربونت سینا جان. خوبی؟ ممنون. ویدیوهایی که توی مونولوگ ما استفاده می‌کنیم، حالا خیلی‌هاشم من دلم میخواد بذارم توی مونولوگ ولی چفت نمیشه با مونولوگ. یکی از ویدیوها که اشاره کردیم بهش، رئیسی گفته بود که سلام برسونید به پیشکسوت‌ها. من گفتم مثلا پرسیدن که نهارم خوردن یا نه. آره. یه ویدیویی الان توی شبکه‌های اجتماعی اومده از بچه‌های دانشگاه گیلان خیلی که اینا رفته بودن توی سلف دانشگاه، توی رستوران دانشگاه که کنار هم مختلط همه با هم بشینن غذا بخورن. از رستوران بیرونشون کردن. اینا اومدن بیرون، یعنی بیرونشون نکردن، نذاشتن، اومدن بیرون، گفتن میریم بیرون میشینیم غذا میخوریم. بهشون غذا ندادن. اینم ویدیوش. عجب. می‌بینی؟ یعنی میگن بیان گفتگو کنیم. غذا بهشون ندادن، اینا بغل هم نشستن. میگن بیاین با هم دیگه گفتگو کنیم. البته اینا که حق خودشونو میگیرن. گفتگو لازم نیست. چون تو ویدیوهای بعدی نشون میده که گرفتن. و بقیه حقوقشون هم همینجوری میگیرن. حالا هی پلیس بیاد بگه نمیدونم اینایی که توی خیابون دارن با مردم اینجوری، چی میگن پلیس نما؟ یه همچین چیزایی گفته بود اینایی که توی خیابون هستن و دارن به مردم شلیک میکنن، با باتوم مردم رو میزنن، شیشه ماشینا رو میشکنن، اینا پلیس نیستن. اینا پلیس نما هستن. در این ایام کسانی به عنوان پلیس یا ظاهری که بیشتر بخوره با کسانی که مسئولیت در این حوزه دارن ورود پیدا میکنن و قصدشون و نیتشون نیت شیطانی است. خب پلیس نما. خب شاید راست میگه، شاید پلیس نما. آخه اصلا چی حتمت، یعنی اگر به اینا نمیدونم مشاوره بدن باز حرفای منطقی تر. چی میگی؟ یعنی از مرحله تکذیب واقعیت رسیدن به مرحله تکذیب انسانیت. میگفتن اینا که تو خیابونن رباتن، مثل اون موقعی که میگفتن نواره. الانم اومده کلا خودشونو تکذیب داره میکنه. میگه ما نیستیم اینا که تو خیابونن، تفنگ دارن، لباس پلیس تنشونه، کلا کاسکت دارن، سوار موتور میشن، میرن تو کلامتری، اینا پلیس نیستن. حالا راجع به تفنگا هم ادامه داشته. بعد تفنگاشون هم جالبه. ما سلاحمون ساچمه زن پلاستیکی هست. نیروهایی که در میدان جلوی آشوب رو میخوان بگیرن مشخص سلاحشون، مثلا پینتبال و سلاحایی هست که غیر کشنده هست.
خب این اگه ما بخوایم این خزعبلاتی که داریم میگی رو جدی بگیریم، این نشون میده چقدر اوضاعتون خرابه. یعنی توی سیستم پلیس مملکت یه سری که پلیس نیستن اومدن با لباس پلیس، تفنگ رو که مال پلیسه گرفتن دستشون، با ماشین پلیس، با موتور پلیس رفتن افتادن به جون مردم. بعد شماها هم که وسایلتون همه غیر کشنده است داره میکشه آدما رو بدون اینکه خب یه مشکلی داره دیگه، یا مشکل این خیلی اوضاع خرابه. نیایید اینا رو تو رسانه بگید. اینا رو ماله میکشین واقعا؟ فکر میکنید من نمیدونم چیز میزم ماله میکشه انقدر؟ به والله اونا خیلی با شرف دارن. ببینیم چی. چیز میز چیز میزا چیز میز چیز میزا چیز میز چیز میزا چیز میزا 진장 중지야 중근지가 진준주야 دکتر ببین چی سفارش دادم بگیر بمالش بیشتر بمال محکمتر بمال. نمیشه مهندس بگیر خودت بمال، تو بهتر بلدی بمالی دیگه. بیا آها آره داره میاد. این چینیام که همه چیشون عین ماشیناشونه. عیب نداره الان زنگ میزنم از روسیه اصلشو بفرستن. دکتر این دیگه حتما کار میکنه. سفارش دادم از مسکو آوردن، دمشون گرم، پولم نگرفتن، همینجوری رفاقتی. در خدمتیم ارباب. دکتر اینجوری فایده نداره، باید خودمون دست به کار بشیم. خب دکتر اولین چراغ جادوی دانش بنیان بومی سازی شده، فقط قبلش بذار تستش کنم ببینم درست کار میکنه. خب فکر کنم این یکی کار کرد. در خدمتم ارباب، چه کاری از دست من برمیاد؟ میشنوی که الان درستش میکنم. ارباب بهتر بود سوراخ موش آرزو میکردین، من حریف اینا نمیشم. وطنم این شکوه پا بر جا چیز میز چیز میزا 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 خب در طول این مدت توی شبکه‌های اجتماعی ویدیوهای مختلف و همراهی‌های مختلف از سراسر دنیا دیدیم با مردم ایران به مدل‌های مختلف، به فرم‌های مختلف. یعنی به نظر من هر کسی هر جوری که در کنار مردم کشور ما وایساده یه حرکت کوچولو میکنه، یه پست میذاره، یه حرفی میزنه، به هموطن ما هم نیست یا حتی هموطن ماست، در بین کسانی که هموطن ما نیست داره این کار رو انجام میده، فقط به نظر من باید حمایتش بکنیم کاملا دقیقاً و تشویق کنیم. خیلی خیلی همونطوری که میگی هم شعر بوده، گرافیک بوده و رقص هم زیاد بوده. یه گروه هلندی که سرپرستش اتفاقا یکی از همین هموطنهای ماست که در ایران نیست، میثم، این کوریوگرافی رو انجام داده. رقص بسیار زیبا روی آهنگ برای شروین. چه عالی، ببینیم با هم. برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرامون، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی، برای بیپولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک زباله‌گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای کودکان افغانی، برای این همه برای غیر تکراری، برای این همه شعارهای تو خالی، برای آوار خونه های پوشالی،
نفس از شبای طولانی، برای قرصای حساب و بیخوابی، برای مرد میهن آبادی، برای دختری که آرزو داشت پسر بود، برای زن زندگی آزادی، برای آزادی، برای آزادی. بسیار زیبا. امید روزی که همه این هموطنان و کسانی که در کنارشون بودن خارجی‌ها بتونن در آزادی تو خیابون‌های شهرهای ایران برقصن و لذت ببرن. همراه ما باشید. شادی میدونی لوموند یعنی چی؟ نه والا. یعنی کیهان و یکی از روزنامه‌های معروف فرانسوی هم هست که همه فکر میکنن خیلی قدیمیه، در صورت که کیهان، روزنامه ایرانی کیهان 2 سال قبل از لوموند منتشر شده، یعنی 80 سال سابقه کار داره و یکی از قدیمی ترین روزنامه‌های دنیاست، نه تنها ایران. و ما امشب مدیر کیهان رو دعوت کردیم، نازنین انصاری. خیلی خوش اومدی. خیلی خوش اومدی. ممنون از شما که دعوتم کردین اینجا باشم. سال خیلی خوبیه، 80 سالگی کیهان رو داریم امسال جشن میگیریم. امیدوارم که 81 سالگیشو توی تهران و ایران جشن بگیرید. بله. به عنوان مدیر کیهان لندن، بله. یعنی یعنی یه شعبه که بیشتر نداشته، اونم در واقع مؤسس کیهان بعد از انقلاب اومد و این رو تأسیس کرد دوباره و همه روزنامه‌نگارا رو دور هم جمع کرد. یعنی به نسبت بازم قدیمیه. بله. بله. دیدگاه‌ها چقدر فرق داره با مدیر الان کیهان؟ والا قیافه منو نگاه کنید، قیافه ایشونو نگاه کنید میتونیم ببینین چقدر فرق داره. قرار قیافه قضاوت کنم یا رو تفکر؟ تفکرم همینطور. البته میدونین سردبیر کیهان لندن خانم الهه بغرات هست که بازم یک خانمی هستن که آزاداندیش، دگراندیش و بدون هیچ ترس و مثل من انقدر لکنت زبون ندارن. ماشاءالله خیلی خوب حرف خیلی خوبم داری صحبت میکنی، خیلی هم خوب. نگران نباش، یه خورده استرس داشت و نگران بود ولی عالیه. بسیار عالی و خیلی هم خوب داریم صحبت میکنیم. و به عنوان کسی که یکی از روزنامه‌های پرسابقه یک کشور رو یا اصلا روزنامه‌های دنیا رو مسئولیت بخشی، حالا من اونی که تو ایران بوده رو کاری ندارم، این نسخه‌ای که خارج از لندن بوده رو مسئولیتشو بر عهده داشتی، چقدر نگاهت به اون روزنامه قبلی و روزنامه‌ای که در حال حاضر داره منتشر میشه چقدر به اون نگاه داشتی و از اون استفاده میکردی برای اطلاع رسانی درست؟ چون اون اطلاع غلط رو میده دیگه در واقع داخل کشور. خب بله، میدونین من این شانس اینو داشتم که با بنیانگذار کیهان کار کنم، دکتر مصباح زاده، با دبیرانی مثل آقای احرار، مثل هوشنگ وزیری، کسانی که داریوش همایون، اینا متفکرانی بودن که واقعا اون دوره طلایی ایرانو، اون زمان 25 سالی که واقعا ایران در تاریخش اونقدر پیشرفت نداشت، اون موقع اینا من با اینا کار کردم و بدون شک کیهان لندنی که شما میبینین که اینجا درست کردن، تأسیس کردن، برای اینی بود که میدونستن که کیهانی که تسخیر شد در ایران، اون کاری که واقعا یک روزنامه و یک رسانه ملی باید انجام بده که درها رو برای صدای مردم باز کنه، نه تنها فقط بگه چی کار باید بکنین، ولی گوشم بده و بگه خب بیاید همه با هم صدای هم بشیم. این فرق کیهان لندن با کیهانی که الان در ایران هست همینه. اون زمانی که در سال 1984
وقتی کیهان لندن رو در لندن درست کردن، بیش از این قبل از اینترنته. بله. بیش از 40 نفر، 40 آزاداندیش نویسنده از پهنای از تمام جریان‌های سیاسی، طیف‌های سیاسی در کیهان لندن می‌نوشتن و این زمانی بود که در خود ایران انقلاب فرهنگی بود. دانشگاه‌ها رو بسته بودن، روزنامه‌ها رو بسته بودن، کسانی که در غرب درس می‌خونده بودن و بیرون می‌کردن از سر کار. خب این دکتر مصباح‌زاده و همکارانشون تصمیم گرفتن کیهان رو در لندن درست کنن که این وقایعی که در ایران داره اتفاق میفته ولی هیچکی راجبش صحبت نمیکنه، غالباً در کیهان لندن باشه. مختلفی سعی کردن که شروع کنن بعد از انقلاب اسلامی در ایران در خارج، ولی نتونستن ادامه بدن. چرا فکر میکنید؟ خب خیلی کار داره روزنامه، فقط این نوشتنش نیست، پخشش هست، درست کردنش هست. مثلا کیهان در ایران روزانه بود، مجله های مختلفی داشت، مجله زن روز رو داشت، کیهان بچه ها رو داشت، کیهان ورزشی فرهنگی و تا مثلا زمان انقلاب بیش از 1 میلیون کپی فروش میرفت. خب وقتی که اومدن تو لندن شروع به کار کردن نمیتونست دیگه روزانه باشه، هفتگی شد. ولی با این همه ما بیش از 50 کشور دور دنیا که ایرانی ها آواره بودن، من خودم یکی از اون نسل اول آواره هام، پناهجوام، ولی از اون زمان خب همه جا بودن و در ترکیه، در استرالیا اینا ما پخش میکردیم. خب و این خیلی کار بزرگیه. اون اول که شروع شد هفتگی بود، ولی از وقتی که اینترنت رفتیم فقط رو اینترنت، سعی کردیم که اوکی چی کار کنیم. اول گفتیم مثل رسانه‌های دیگری نخواهیم بود که درها رو میبندن به عقاید مختلف و ما تریبیون آزاد رو درست کردیم که کسانی که خب گروه‌های مختلف از طیف‌های مختلف بایستی بر اساس یک پارامتر درست باشه. یعنی که شما نمیتونی هر کی بخواد بیاد بگه که من میخوام به یکی فوش بدم، این آزادی نیست. نه 100%. بس بر اساس یک معیارهایی باشه. البته اونم آزادی بیان هست، من با اون نکته هم بعدش صحبت می‌کنیم. ولی معیاری نیست که من مثلا نه درست می‌فرمایید. من در خانواده بزرگ نشدم که واقعا بهتون میگم ما از اجازه فوش دادن نداشتیم. هر دفعه فوش میدادیم میگفتن که سنگ و صابون. پس تنبیه بوده. سنگ و صابون واقعا پس میشد. البته ولی بله سنگ و صابون که میگفتن یعنی که نه دیگه چیز. شما فکر میکنید که خب الان ببینید اعتراضایی که داخل ایران هست، خیلی هم راجع بهش صحبت میکنن که چرا شعارها اینقدر توش فوش و ناسزا چرا توش فوش و ناسزاست. من نظر خودمو میگم، شما هم بعدش نظر من رو میتونید نفی کنید. من فکر میکنم فحاشی یا فوش دادن نوعی ابراز احساسات درونی هست که اون میتونه خشم باشه. فوش رو آزاد کردن، یعنی جزء آزادی بیان قرار دادن که این خشمی که توی وجود طرف هست تبدیل به عمل نشه. حالا الان این وسط بیایم بگیم شما این فوشو نده، بیا این فوشو بده، یا بیاین اینو اصلاح کنیم یا اینجوری بگیم، این فکر میکنم یه خورده فقط به حاشیه کشوندن اون حضور مردم و تجمعاته. به اضافه اینکه الان خب خیلیام توی همین کف خیابون اعضای خانواده‌شون رو دارن از دست میدن. این که ما بهشون بگیم مثلا موقع فوش دادن یا عصبانی شدن مثلا اینو رعایت کن، فکر میکنم کار سختی باشه. فکر کنید نظر اونها رو تونستین منعکس کنین الان تو کیهان؟ بله الان خب بالاخره همینا که فحاشی میکنن. خب بله دیگه وقتی الان میبینین هست تو ویدیوها میاد و این یک چیز. خب میخوام شما سانسور میکنید، مثلا بوق میذارید یا میذارید بگم دیگه؟ بعضی موقع‌ها خب وقتی که دیگه اگه واقعا جیک بذاریم که نمیشه جیک بشه. میدونین اتفاقا یکی از صحبت‌هامون این بود که چیکار کنیم وقتی دارن فوش میدن. خیلی شعارهای دیگه‌ای هست که خوبه و فوش هم نیست و خیلی کارهای دیگه هم هست خوبه که میتونین انجام بدین، اونا رو انجام میدن. ولی خب من میدونم
از اون زمانی که من بزرگ شدم اونقدر فوش نمیداد، یعنی نمیتونستیم فوش بدیم. خب دیگه الان با اینترنت هم زبون انگلیسی عوض شده، اصلا واقعا مثلا تو انگلیسی هم همینطوره. خب بله، اصلا آدم خجالت میکشه اینقدر این لغت ها رو حس. من خجالت میکشم اگر از دهن این همه آخم، ولی خب میگم من از یه نسل دیگم، ولی اوکی بهتون احترام میذارم، ولی اوکی میگم منم میخوام مدرن باشم مثل شما، ولی خب من انجام نمیدم، شما میخواین فوش بده چیکار کنم؟ همینه دیگه. الان همه خب ما نه، ولی میفهمم وقتی که بعد از انقلاب شما یه سیستمی آوردین که فقط با داد بود و بزن و بکش و سرکوب و اینا. خب تو برنامه‌های خارجی هم تو فیلم‌های هالیوود هم می‌بینین همش زدن و دین. خب بالاخره اینطوری میشه. من خودم شخصاً دوست ندارم. نه من کاملا درک میکنم، من نمیگم شما، من اتفاقا همین نکته رو دارم میگم. فیلم وحشتناک و اینا اصلا دوست ندارم. من همین نکته رو دارم میگم شما مثلا عقیدت یا باورت یا نوعی که مثلا بزرگ شدی، چون فرهنگ و تربیت بر اساس هر خانواده و اون پشتوانه‌ای که اون خانواده داره شکل میگیره و میاد جلو. یعنی در واقع میشه باز دوباره من بخوام برم توی یه مرحله دیگه میگم که تفکرات افرادی هستن که دیگه در این دنیا زندگی نمی‌کنن، نسل‌های قبلی. من مال عهد بوغم. نه. ولی من مثلا مادر پدرم مال یک زمانی هستن که وقتی که یک بزرگتر میامد تو اتاق باید بلند میشدن تا وقتی که بهشون اجازه نمیدادن نمیشستن و بعد نمیتونستن صحبت کنن. ولی میدونین خب زمان فرق میکنه و آدم بس با زمان پیش بره. ولی من همیشه البته به انگلیسی میگم go with the flow, move with the groove. شما so you can dance with the press. Exactly. Okay. من بچهای خودم هم اینطوری بزرگ کردم، ولی خب اجازه بهشون نمیدادم فوش بدن تو خونه. الان هم نمیدن؟ نه جلوی من، اگرم یادشون میره میدم، ولی بعد میگم نه. بعد میگم منو یادم میندازن که وقتی دارم ماشین میرونم عصبانی میشم، مثلا یه فوشی از دهنم در میاد. همونه دیگه، همینه نکتهش. حالا یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم یکم بیشتر راجع به خودت صحبت میکنیم. حالا تو این فاصله که ما داشتیم استراحت می‌کردیم، شما رفته بودین یه فاصله ای رو داشته باشین، سیامک سوال جالب پرسید که گفت شما این صدای شعارها و اعتراضات، چون مال فقط رسانه شما نیست، من به شخصه به عنوان یه نفر که توی رسانه سالا کار کردم میدونم که هر رسانه یه چارچوبی داره، یه قوانینی داره و بر اساس اون قوانین محتوایی که تولید میشه و از اون شبکه پخش میشه رو تعیین و تکلیف میکنن و میگن مثلا چه جوری باشه و چه جوری نباشه. مثلا یک شبکه‌ای که کارش سرگرمیه نمیتونه مسائل سیاسی رو بهش بپردازه طبق اصول اون شبکه، و یک شبکه مثلا خبر یا یک رسانه هم نمیتونه اگر توی خیابون ملت دارن حتی توی شعارهاشون فوش میدن، فوشو بدون سانسور بذاره، مجبور یه بوق بذاره به خاطر قوانین تلویزیون، وگرنه تلویزیون رو میان با حکم قضایی ازش شکایت میکنن به خاطر اینکه اصول رو رعایت نکرده و این اتفاق افتاده. یعنی اینا همش الزاماً، درست دارم میگم؟ ولی شما بوق نمیذاریم پایین، ما بوق نمیذاریم، ولی نیا کنین شما تلویزیون هستین، ما نوشتاری هستیم. خب ولی خب چون توی یوتیوب هم فعال هستید و کانالتون هم بیننده است، برای همین میگم. بله خب الان همه دیگه مثلا شما همه میدونین دیگه وقتی که یه چیزی رو میگن آخرش چیه. دیگه لازم نیست ما بیام تکرار کنیم یا بهتون بخوایم درس بدیم دوباره اینو بگو، اوکی؟ ولی خب مثلا وقتی که در نوشتاری هست، تو رسانه‌های خارجی هم همینطوری میکنن، لغت اولو میذارن و بعد بقیه رو ستاره و از این چیزا میذارن که آدم میتونه تشخیص بده چی هست. ولی خب در هر صورت اینقدر شعارهای قشنگم هست، اینقدر بهترم هست، خب آدم روی خوبام میره دیگه، لازم نیست فقط فوشا رو استفاده کنه. البته خب میدونه همین دیگه. اشکال نداره، اشکال. حالا یکم راجع به خود کی از ایران خارج شدین و اصلا کلا این خانواده‌ای که نمیذاشتن فوش بدین چه جور خانواده‌ای بودن و شما چند تا بچه تو اون خانواده بودین که نمیتونستین فوش بدین؟ ما 3 تا بچه بودیم، 2 تا دختر و 1 پسر.
ولی خب من قبل از دیپلممو ایران گرفتم، رفتم آمریکا، شروع کردم به درس خوندن که سال دوم تحصیلاتم بود که انقلاب شد و میتونین بگین که ما اولین سری پناهجوهای ایرانی بودیم در دنیا که دیگه آوارم شدیم. هر کدوم از ما یه ور دنیا بودن. من امریکا بودم، برادرم اروپا، مادرم مینام اروپا بودن. ولی خب بعد از شما جوونا یادتون نیست، ولی برای ما آواره ها اون موقع نه تنها اول خب ایران انقلاب شده بود، دنبال آدمایی مثل ما بودن که بگیرنمون به خاطر حالا فامیلمون چی کار میکردن و تمام اینا. ولی در خود آمریکا گروگانگیریایی که در داخل ایران شد رو ما تاثیر گذاشت. تو آمریکا آمریکایی‌های معمولی از ما خوششون نمی آمد و خب خیلی محیط سختی بود. ولی خب در هر صورت اونجا تحصیلاتمو کردم، شروع به کار کردم در جای مختلف، در اندیشکده‌های مختلف و بعد در سازمان ملل. البته رولم خیلی کوچیک بود، مثلا سفیر نبودم، مثلا اون بالا خیلی رول کوچیکی داشتم، تازه شروع به کار کرده بودم که رئیسم که یک خانومی بود گفتش که نازنین تو اگه بمونی در سازمان ملل پیشرفت در این سازمان زیاد نخواهد بود، برای اینکه میسیون ایران، دفتر ایران پشتیبانی نمیکنه. و منو آشنا کرد به ABC News رادیو در واشنگتن دی سی و اون زمان گروگانگیری‌های تو لبنان بود. و بله خب همش خیلی بد بود تمام، یعنی اون سالها یکی پشت از دیگری همینطور اتفاقات میافتاد و خب تمام بعد برای ایران. جایگاه ایرانی در خارج از کشور و ایرانی‌های داخل کشور هم که دیگه بله. و دوباره مثلا سالهای 2000 دوباره برگشتم تو کار خبرنگاری. خیلی جاهایی که میرفتم میتونستم سوال بکنم از مقامات بین المللی و یکی از چیزایی که در رسانه‌های اون زمان مثلا تو اوایل 2000 و اینا خب اسمم خیلی چیز بود که من سوالای سخت میکردم و این به خاطر این بود که اونا نمی‌دونن زن ایرانی مثل من میتونه باشه. براشون فقط زن ایرانی این بود که یه دونه روسری سرش باشه و همین دیگه. خیلی فرق کرده. خانم ابتکار، خانم اینا خانم ابتکار هم کلاسی من بودن مثلا در مدرسه‌ای که ما بودیم، ولی اون موقع اسمشون نیلوفر بود. ولی از اون زمان هم مثلا همین روسری رو، البته روسری پیکنیکی به عقیده من سرشون میکردن از پشت. از پشت. بله. بعد کسی بهش ایراد میگرفت که چرا اینو گذاشتی سره؟ نه. آره. نه بعد وقت نمیدونم چی شد که یه دفعه تصمیم گرفتن خلافش رو ایراد بگیرن. ایشون تو شیمی خیلی خوب بودن. تو چیزا شیمی خب بعد این بوم گذاری اینا کار شیمی خیلی خوب بودن. پس استعداد داشته تو ساخت از هوشش خوب استفاده کرد. بله. اشتباه گذاشتنش پس برای محیط زیست. و زبونشون هم ماشاءالله خیلی خوب بود، خیلی فارسی و انگلیسی در ماشاءالله بابا خیلی خب واسه همین سخنگوی چیزام شدن دیگه اون گروگانا گیرا. خاطرات خیلی جالبی بود و واقعا حیف که وقت برنامه اجازه نمیده، وگرنه ما دوست داشتیم و داشتیم حال می‌کردیم و لذت می‌بردیم از شیرین صحبتی و کلی هم استفاده کردیم که خاطرات جالبی رو تعریف کردیم. ممنون. امیدوارم که بازم همدیگه رو ببینیم و باز هم یه روز تو تهران بیام دفترتون کیهان. انشالله. ولی البته الان من میگم انشالله، بقیه به من میگن چرا میگی انشالله؟ به امید یه روز خوب. به امید، ولی من میگم انشالله باز. لطف کردید. همراه ما باشید. خیلی لطف کردید. خب رسیدیم به بخش موزیک. چه موزیکی هم داریم امشب. یکی از موزیسین‌های بسیار خوب و مستعد، احسان عزیز، آهنگی رو به نام آزادیمون نزدیکه با بچه‌های بند آماده کردن که با هم میشنویم.
که زندگیمو کشت. حالا فریادم حالا یه طوفانم گره خورده مثل مشت. این سالها روزها ثانیه ها انتقام زخم گلوله روی بالم. پرواز رهایی جنگ نهایی بیاد این پایان خوش. برای ما برای آواز برای فردا برای آزادی تا بشنوی صدامو تا که بس بشه دلهامون این خود امیده. این بار دلمون شده پر از نور تأثیر نیست تو وجودم آزادیمون نزدیکه. حرفمون یکی توی غم و شادی امیدمون به همدلی. دو نقاب تو بردار با ما همین حالا دنیامون رو ببین. ما نمیترسیم از دود و چوب و درداش تا روزی که با هم ایستادیم. قطع قطع میشین دریای عشق و تا زندگی راهی نیست. برای ما برای آواز برای فردا برای آزادی تا بشنوی صدامو تا که بس بشه دلهامون این خود امیده. این بار دلمون شده پر از نور تأثیر نیست تو وجودم آزادیمون نزدیکه. دنیا بشنو این صدا رو تا که بس بشه دلهامون این خود امیده. این بار دلمون شده پر از نور تأثیر نیست تو وجودم آزادیمون نزدیکه. فوق‌العاده زیبا. هیجانی به دست دادتون. اگر میخوایم برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بکنید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. پشت صحنه‌ها و ویدیوهای متفرقه رو توی کانال یوتیوب من میتونید ببینید. اگرم نظری یا صحبتی دارید راجع به برنامه امشب یا حرفی تو دلتون هست، میتونید زیر پست مربوط به برنامه توی پیج شادی و پیج من کامنت بذارید. ما همه رو میخونیم. تا هفته بعد.